استقلال آزادی خپلواکي مبارک په هر کور د افغان. این همایش امروز با حضورداشت قاری ولی گل جواد رئیس امور کلتوری شاروالی کابل با صحنه‌های دیدنی ورزشی به مناسبت پیروزی تجلیل شد. رئیس امور کلتوری شاروالی کابل میگوید که ورزشکاران مورد حمایت رهبری شاروالی کابل قرار دارند. وی به وحدت و همبستگی ورزشکاران تاکید نموده گفت ورزش سبب ایجاد و همبستگی بین ورزشکاران و مردم می شود. مسئولیت شما این است که تحت نظام اسلامی آمادگی خوب به خاطر دفاع از وطن داشته باشید. شما نیروهای آینده از این کشور هستین. شما متخصصین از این کشور میشین. بخیر کوشش بکنین در راستای تحصیل علم و دانش هم قدم نخست بردارین و جایگاه خوبی را انتخاب بکنیم. به مناسبت‌های 24 و 28 اسد بیش از 10 تیم ورزشی شاروالی کابل نمایشات جالب و رزمی را اجرا کردند که در روزهای آینده در مکان‌های دیگر نیز اجرا می‌شود. استقلال آزادی خپلواکي مبارک په هر کور د افغان. Brother, maestro, maestro. خوشحالی مبارک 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 مبارک. دو سالی پیروان تکبیر تکبیر تکبیر. رسوازی خوشحال میدان شرمید